در این قسمت با ابزارهای مدیریت نمایش تصاویر مثل زوم آشنا میشیم. ابزار پرکاربرد زوم با کلید میانبر Z در این قسمت نوار ابزار قرار داره. وقتی با ابزار زوم روی نقطه‌ای از تصویر کلیک کنیم، اون قسمت بزرگتر دیده میشه. البته دقت کنیم که سایز تصویر تغییر نمیکنه، بلکه دید ما نسبت به تصویر نزدیکتر یا دورتر میشه. در نوار آپشنز این گزینه برای زوم این یا بزرگنمایی تصویر نسبت به دید ما و این گزینه برای زوم آوت یا کوچکتر شدن تصویر از دید ماست. اگر روی زوم این باشین با نگه داشتن کلید آلت میتونین زوم آوت کنین و برعکس. کلید آلت رو نگه میدارم، ببینین عملیات برعکس میشه. وقتی روی تصویری زوم این میکنیم، در کنار تصویر اسکرول بارهایی ظاهر میشه که به ما قابلیت جابجایی در تصویر رو میده. اما راه ساده تری هم برای این کار وجود داره و اون استفاده از ابزار هنده. کلید میانبرش هم H هست. اثرش رو ببینین. با ابزار روتیت ویو تول در اینجا میتونیم تصویر رو بچرخونیم. البته این چرخش در محتویات تصویر تأثیری نمیذاره و فقط دید ما رو میچرخونه. همونطور که میبینین زاویه چرخش ما در این قسمت مشخص شده. با دابل کلیک روی این ابزار یا انتخاب گزینه ریست ویو میتونیم به حالت قبل برگردیم. گاهی اوقات پیش میاد که ما میخوایم روی قسمت خاصی از تصویر زوم کنیم، مثلا روی چشمهای این تصویر. پس ابزار زوم رو فعال میکنیم، پارامتر اسکرابی زوم رو غیر فعال میکنم و یک مستطیل فرضی اطراف ناحیه مورد نظر رسم میکنم. به این صورت اگر گزینه اسکرابی زوم فعال باشه امکان رسم مستطیل نداریم، ولی با نگه داشتن کلید چپ و درگ به سمت راست زوم این میشه و با درگ به سمت چپ زوم آوت. اما کلید میانبر زوم که اکثر کاربرای حرفه‌ای فتوشاپ از اون استفاده میکنن، کنترل منها و کنترل به اضافه از روی کیبورده. کنترل به اضافه زوم این میکنه و کنترل منها زوم آوت. در گزینه‌های نوار آپشن عملکرد این سه کلید رو ببینین. با کلیک روی 100% همه پیکسل های تصویر رو میبینیم، یعنی زوم در حالت 100% قرار میگیره. معمولا از این کلید زمانی استفاده میکنیم که بخوایم کیفیت تصویر رو بررسی کنیم. در حالت فیت اسکرین تصویر به اندازه صفحه نرم افزار میشه، یعنی کل تصویر دیده میشه. در حالت فیل اسکرین تصویر محیط نرم افزار رو به طور کامل پر میکنه و اسکرول بارها هم ظاهر میشن.